این اولین باریه که من به شهر لندن میام. این شهر همیشه تو لیست جاهای دیدنی من بوده و قراره که تو چند روز آینده جاهای دیدنی شهر رو با هم بگردیم. مسافرتمون رو دقیقاً از همینجا یعنی تاور بریج شروع کردیم. مجموع 35 تا پل تو شهر لندن وجود داره که معروف ترینش تاور بریجه. ویژگی اصلی این پل دو طبقه بودنشه که قسمت پایینش متحرکه و زمانی که کشتی‌های بزرگ در حال عبور هستن افراد میتونن به صورت پیاده از قسمت بالاش به رفت آمدشون ادامه بدن که این اتفاق در زمان خودش بی‌نظیر بوده. از اینجا راهمون رو ادامه دادیم به سمت برج شارد که توی قسمت اول ویدیو لندن بیشتر راجع بهش توضیح دادم. صبح خیر. امروز روز دوممونه توی لندن. دیروز رفتیم یه عالمه جاهای مختلف شهر رو گشتیم. امروز قراره بریم یه عالمه جاهای جدید. ساعت چنده؟ نه حالا به وقته؟ من فقط ساعتمو به وقت گرینیچ لندن چک میکنم. روز دوممون رو از بیگ بن شروع کردیم. بیگ بن در ضلع شمالی ساختمان پارلمان انگلیس قرار داره و دلیل نامگذاریش هم زنگوله بزرگ 13 تنی هست که هر یک ربع ساعت به صدا در میاد. از بیگ بن به سمت کاخ باکینگهام رفتیم که رسیدنمون به اونجا درست همزمان شد با رژه صبحگاهیشون. ملکه ویکتوریا از سال 1837 میلادی به کاخ باکینگهام نقل مکان کرد و تا امروز این کاخ بزرگترین کاخ سلطنتی فعال دنیا و اقامتگاه اصلی خاندان سلطنتی بریتانیا است و جالبه که بدونید سالیانه حدود 110 میلیون پوند هزینه نگهداری از این کاخ میشه.
یه چیزی که خیلی به نظرمون جالب اومد، این خیابونی که منتهی هم میشه به باکینگهام پلس، آسفالتش قرمزه. تو خیلی از مراسم ما هم دیدیم که از اینجا میان رد میشن و سان میدن، مردم اینجا وای میسن، ولی هیچ وقت من دقت نکرده بودم که آسفالتش قرمزه. خیلی جالب بود برام. اینجا دیگه قشنگ به بازار خیس ووهان تبدیل شد. تا حالا 3-4 بار نزدیک بوده سقط بشم، چون میام اینجا وای میستم، اون برو نگاه میکنم، دقیقا برعکسش رو میرم و ماشینا دارن از اون برمیاد. حتی اینجا هم نوشته ولی خب آدم توجه نمیکنه اونقدر. خیلی عجیب. من مطمئنم فقط من تنها نیستم، حتی من همینجوری تو روز عادی هم دست چپ و راستم اشتباه میکنم، ولی دیگه اینجا یه ذره بیشتر هم شده این قضیه. این محله اسمش سوهوه، بیشتر باراش هم بسته است به خاطر که اینجا جای شب نشینیه. فکر کنم شبا خیلی جای باحال‌تری باشه اینجا. این من قشنگ میتونم برم تو شنا کنم و اینقدر باحاله. نگاه کن چه چیز خفنیه. اسمش چی اینجا؟ لتو. ساعت 5 بعد از ظهر ما همچنان داریم میگردیم و همچنان جای جالب داره اینجا برای دیدن. داریم میریم به سمت کاتدرال. ساخت کلیسای سن پل در اوایل قرن 18 به پایان رسید. این کلیسا جایگزین کلیسایی شد که در آتش‌سوزی بزرگ لندن سوخت و از بین رفت. در واقع این سومین کلیسایی هست که در همین مکان ساخته میشه. در روز 2 سپتامبر 1666 آتش‌سوزی بزرگی تو لندن شکل گرفت که 3 روز ادامه داشت و تقریباً تمام شهر رو نابود کرد که شاید بشه گفت این تلخ‌ترین اتفاق این شهره. بعد اون میشه به همه‌گیری بیماری‌های مختلف در طول تاریخ از جمله وبا و کرونا اشاره کرد. روی این دیوار 228,000 تا قلب به عنوان یادبود قربانیان بیماری کرونا در شهر لندن نقاشی شده. سارا خانم میگه که اینجا رو مثل کف دستش بلد. سارا ساختمان آبیه کجاست؟ الان داریم ساختمان آبیه. اینجا
کف دستت حساب نمیشه که اینجاست. بیادر. یکی از جذاب‌ترین کارهایی که تو لندن میشه انجام داد رفتن به پاب‌هایی هست که معمولاً همه جای شهر وجود دارن. پاب که مخفف کلمه پابلیک هاوس و یا به قول خودمون میکده هست، جایی بسیار متفاوت از بار، دیسکوتک و اینجور جاها. معمولاً توش آبجو سرو میشه و جایی است برای گفتگو کردن که عموماً همه بعد از کار به اینجا میان و چند ساعتی رو با هم وقت میگذرونن. من رسما عاشق پابای اینجا شدم. خیلی باحال و زنده است. Cheers.